وقت جالب بیایم در قسمت برنامه اکسل تب دیتا و فانالایز بخش گلسیک. وقتی کار کردن گلسیک ما یک جدول ساختیم، آیتم پرایس، یک جنس خریداری کردیم با حالتهای مختلف. خود قیمت کار 4000، نمبر پلیت 200، اویل 120، رنت 200 و بنفیتش فعلا 0 گذاشتیم و در مجموع 4520 در ما تمام شد. ما 4520 انتخاب میکنیم. اگر انتخاب نکنید کرسر شما در جای دیگه بود، در جریانی که در گلسیک میایید در این قسمت ستسل شما باید چی رو باش انتخاب کنید؟ توتال باید باش انتخاب کنید. در ستسل توتال انتخاب کنید. تو ولیو ببینید دیگه خود انتخاب میشه باش. در تو ولیو شما انتخاب نمیکنید، خودتون نوشته میکنید. میخواین براتون چقدر تمام شه، چقدر میخواین بفروشید. اگر فرض مثال ما میره 5000 بخوایم بفروشیم شه، باید چنجینگ سل نشان بدید ما فایده میکنیم ولی در کجا؟ پس ببینید یه حالتی هست که شما میتونید بر سل انتخاب کنید. ببینید این سل برام نشان میده. وقتی اوکیش بکنم ببین محاسبهش میکنم 480 شما چی میکنید؟ فایده. که اگر بخواید 5000 تمام شه. یا پس ولی صفر میسازم. میام در این قسمت در بخش گلسیک. اگر در این قسمت ستسل بخش مجموعه انتخاب کنم، تو ولیو برش بگم که اگر امیر ما 3800 بخوایم بفروشیم شه چقدر نقص میکنم؟ در بنفیت نشون. اوکی ببین بر منفی میشه. اگر که منفی 720 شما چی میکنید؟ در حقیقت به شکل شما میدونید. یا فرض کنید که مثل بنفیت اصلا نیست، من رو دلیت میکنم. میام در این قسمت برش میگم دلیت چیت رو این قطار دلیت شد. در مجموعی برام چقدر تمام شده؟ 4520. همین باید برام 5000 تمام شد. چی باید تمام شد؟ 5000. پس این مصارف دیگه شد روی یک بخش دیگه اضافه میکنم. میایم در قسمت بخش گلسیک میگم این مجموعه است، اما این برام 5000 زیاد میشه، میگم این باید برام 4700 تمام شد. و این که بالای کدام بخش اضافه شد میگم میره مشخصات که پولی که کم است یا زیاد است بالای رنت اضافه شد. اوکیش بکن می رنت پس باید 380 تمام شده باشه بر شما. این 470 میشه. بازو دیگه اون موضوع چی رو میکنه پس این تو سر چند دانه با شما اضافه کنید بالا یک شد. این موضوع بخش گلسیک. بعد از گلسیک دیتا تیبل است. وقتی کار کردن دیتا تیبل من یک شیت دیگه میگیرم. اینو نه بام بیادار نداره نه کارم کردم. اینجا نوشته میکنم 1، اینجا نوشته میکنم 1. میگم مساوی 1 ضرب یک ضرب یک چند میشه؟ امی یک هدف قرار بگیم. میگم امی $1 است. با افغانی $1 میشه 77. با کلدار میشه 130. با یورو میشه 0.7 و با تومان میشه 4000 یا به هر چقدر دیگه که کل لیست نوشته. انتخاب میکنم این قسمت تا هر سایری که میخواین کار بکنین انتخاب کنید. بعد از این در قسمت بخش دیتا تیبل در روی اینپوت سل یک انتخاب میکنم و در کالم اینپوت سل یک دیگر انتخاب میکنم. اوکیش میکنم تمام اینا رو صفر میشه. وقتی که صفر نشون بدید کارتون درست است. پس حالا اگر من دیگه برش بگم که 300 بر ما تبدیل کنم $300 و کلش تبدیل میکنم. با افغانی 23100 میشه، با کلدار 39000 و یورو 110,000 و تومان اون چقدر میشه. اون اگر بگم 600 تبدیل کنه براتون 600 تبدیل میکنه و اگر بگم 1000 تبدیل بکنم اون 1000 هر چقدر شما بگید اون رو براتون تبدیلش میکنه. این به این شکل میتونید از چیکار بکنید؟ از بخش دیتا. در دیتا تیبل در بخش فرموله اینجا یک بخش خوانده بودیم اتوماتیک اکسپورت دیتا تیبل و منبع. بعد داریم اتومات منوال شاید باید باشه. اتوماتش ببینید فعلا اگر اتومات است من جد میگم که بر ما تبدیل بکنم 400 انتر میگم 400 تبدیل میکنم. اما اگه حالت اتوماتیک اکسپورت دیتا تیبل باشه در فرمولای دیگه گفته بودم شما تغییر نمیاد. اینجا نوشته میکنم 200 300 100 فرض مثال 300 تمام اینا رو جمع میکنم و در اینجا تغییر میاد. در مجموع تغییر میاد نمیاد. اما ببینید وقتی که در این حالت باشه در اینجا باز تغییر نمیاد. حالا من بگم $100 بر ما تبدیل بکن تبدیل شد. باید از کالکولیت نو کالکولیت چیت کار بگیم. اگر نیک اتوماتیک بود با تمام بخش بزن نزدیک اینا اتومات است. بخش دیتا تیبل اینا اتومات است. میتونید شما از کار
این موضوع بخشی است قسمت دیتا تیبل. ریلیشنشیپ وقتی ایجاد ارتباط بین جدول است این رو بگذاریم میشه در اکسس موضوع میکنیم سه نوع ریلیشنشیپ وان تو وان تو مانی در اکسس باز موضوع رو براتون میگم و بخش بعدی اوتلاین است. اوتلاین به خاطر موضوع ساب توتال و گراند توتال. ببینید یک تیبل دیگه ساختیم. این تیبل مشما میتونه دو مجموعه داشته باشه. چند مجموعه؟ دو مجموعه. یک مجموعه سی دی، مجموعه دیویدی، مجموعه تیوی. این رو برام ساب توتال هر کدام اینا یک و یک مجموعه عمومی از بزرگ برام گراند. پس من بالای ساب توتال کلیک میکنم میگم بر ما تغییرات در نظر و آیتم مد نظر بگی و جمع چی رقم قیمتاش شده. اوکی. حالا جمع سی دی مجموعه 750 دیویدی مجموعهشان 1620 تیوی مجموعهشان 225 2000 چقدر 2250 و مجموعه عمومی 4620 به شکل نه توتالشون نشون 1620 750 2250 و 4620 مجموعه عمومی. اگر میخواین که میشه بر شما سم نکنه میتونید بگین کاونت تعدادشون حساب کنید چند دانه سی دی دارین چند دانه دیویدی چند دانه تیوی در مجموعه اجناس شما چند دانه است کلش شما یا اوسط هر کدامشون شما اوسط سی دی ها 125 از دیویدی ها 231.426 از تیوی ها 321.426 و اوسط عمومی 231 اینی اجناس هر کدام شما یا اون اگر بلند میخواین بلندترین عددش پایینترین عدد ایناشه من میگم بعد برو سم ببینید در قسمت ساب توتال زمانی من میگم سم بکو یا جمع بکوشه وقتی که میگم کاونت بکو سم از بین میره کاونت یک میشه شد اگر میگم در این قسمت میگم سمشان بکو باز کاونت از بین میره سم چرا وقتی اینجا یک آپشن فعال گفته ریپلیس کرد ساب توتال گفته یکیش جایگزین میشه وقتی نوشته میکنیم جایگزین میشه اگر من غیر فعال بکنم فعلا سم است اگر بگم کاونت شم بکو البته دو دانه است هم کاونت است و هم سم اگر با آپشن غیر فعال باشه میتونن کار به این در قسمت بگین اوریج شم سه دانه رو از سی دی موضوعش اوریجش کاونتش توتالش از دیویدی ها از تیوی ها و عمومی اگر این آپشن فعال بکنین باز تنها اینم یک بخش بر شما نشان میده دیگه بشه کل شده آپشن بعدی میاد پیج بریک بیتوین گروپ این چی میکنه ببین وقتی من فعلا در چاپ میام در چاپ اینا تمام شده چند صفحه چاپ میشه در یک صفحه چاپ میشه اما اگر در قسمت ساب توتال بیایم برش بگم پیج بریک بیتوین گروپ بین هر کدوم یک پیج بریک ایجاد میکنه و در پرنده شما ببین در کدوم در یک صفحه چاپ میشه ببین پیج بریک ایجاد نمیخواستیم پس دوباره غیر باشه موضوع دیگه چی میگه ببینید اینجا سی دی ها در پایین توتالش دیویدی ها در پایین توتالش تیوی ها در پایین توتالش و توتال عمومی هم در این قسمت اگر ببین در این سامری بیلو دیتا باشه گفته هر کدوم مجموعهشون در پایینش اگر غیر فعال کنم باز هر کدوم سامری یا فعالش میشه توتال عمومی سی دی توتال دیویدی توتال و تیوی توتال حالا فعلا در پایینشون نشون میده بالا به شکل میتونید شما ببین در این قسمت هم میتونم اینجا منفی را کلیک کنم تمام گراند توتال مجموعه عمومی رو میبینم یا اگر کلیک میکنم من مجموعه ارقامشون نشون بده بعد منفی یا هر بخش اونم بعد کلیک کنم و این موضوع از اینجا میشه مثبت کلیک کنم منفی از اینجا میشه از اینجا میشه شما انجام بدید اگر این نمیو به نام اوتلاین یاد میشه مثبت منفی اگر نمیخواین به این قسمت بروین کلیر اوتلاین ببینید اوتلاینایشون از بین رفت هم نشان داده میشه و اگر تیبل شما در این حالت باشه به این قسمت بگین اوتو اوتلاین مستقیم اوتلاینایشون اضافه میشه این موضوعات بخشی است در این قسمت و اگر کلیر ریموو آل بکنم باز دیگه موضوع اوتو اوتلاین و کلیر ایناش باز کار موضوع بخش گروپ ان گروپ چی میکنه شما میتونید مستقیم خودتون یک جا بسازید گروپ کلیک میکنیم این نظر بر رو بر ما گروپ شد این کل اینا رو داخل یک مثبت بر ما ظاهر شد و اگر نمیخواستیم پس ان گروپش بگیم با رو گروپ کرده بودیم بله اینجا به شکل و اگر در قسمت ان گروپ بگم شه نظر بر رو گروپش کردن پس نظر بر رو ان گروپش یا اگر ما ببینیم در این قسمت در گروپش بکنیم نظر به کالم آلبین نظر به کالم بر شما گروپش نمیخواستین نان گروپ نظر به چی کالم بگیم باید داشته باشین که اگر نظر به کالم گروپش بکنه اینی اوتلاین میدونید که شما از آپشن غیر فعال اگر من این به این شکل بیایم در فایل آپشن
ادوانس پایینتر بیایم اینجا آپشن نوشته است شو آوتلاین سمبل اپن آوتلاین از اپلاید. اگر غیر کنم من ببین مثبت منفی نشان نمیده. اگر بخواین که نشان داده شد پس برین در قسمت آپشن ادوانس و پایینتر برین شو آوتلاین سمبل فال بکنید شه. اوکی پس اون به شما نشان داده میشه که اگر در این حالتی که شما گروپ کرده بودین و از این قسمت این آپشن غیر فعال باشه شو آوتلاین سمبل این را من غیر فعالش بکنم بخواین همون سر نشان بدین باز مجبور یک کالمی طرف و یک کالمی طرف انتخاب کنید در فرمت بیاین و انهاید بگینش انهاید کالمز بگینش نشان شد. و اگر بیاین در قسمت بخش آپشن ادوانس این آپشن رو دوباره فعالش بکنم شما بینید که مثبت شده منفی شد. و اگر این حالت از بین ببرید دیگه اون انتخابش کنید بیاین در تب دیتا ungroup بگین نظر به کلام پس از بین موضوعات بخش آوتلاین و موضوعات سیکل اینا رو کار کنید. روز بعدی انشاءالله با درس ادامه